عجب چیزی. آره داخل مگه میشه؟
آمینا آریا برم ماشین بیار. آریا و یاسمین ساعت نمی‌خواد تا میاد. تا برسه به ما شیشی نمیشه. کمان رستم. تو فقط نوشتی که سال 90 ثبت ملی شده. چرا اسمش کمان رستم شکلش یعنی؟ کمانه نمیدونی؟ اونجا رو ببین حلقه انداختن. درخت مرده. نه دیگه اگه بمیره که خوش میشه زندگی زنده است. چند ساله هست؟ 1500 ساله. رامینگو خیلی نباشه